جون حقوقم واریز شد. زنگ بزنم به سارا با هم دیگه بریم کافه پولو به چخ بدیم. با دوستا میرم کافه پولو به چخ میدم همیشه. 1000 تومن پول تو حساب من باشه نمیشه. حقوقم میگیرم ولی 2 روز دیگه ندارم. کافه خرید و ژل لب منو کرده بیچارم. این تمدید ژل لب و خرید و کافه و اینا منو بیچاره کرد. خودم کارت میکشم ولی غمگینم. همین میگه پولاتو جمع کن ولی من اینم. میخورم هر روز پپرونی سالاد سزار. پولو همه رفته به چخ نمونده تو کیف یه دونه هزار.